تحمل پختیسم اینو توی معرکه دا میپزی بهاشی برای مهمونا میپزی درونش دا آب نمک ارد بعد یو زوله را تنوز میکنیم مسکه میشه که این توای بابیگی ها ایره بابیامون پدرامونم خیلی وقتی پیتم خیلی دا میپختیم ایره تنوز میکنیم که خشو بیره اونا که میپزه اینا مردکم سفری مهاجرت دوره گفتم که همون بخره و بعد بروه همیشه نوروز دا خیلی میشه روز دا مهمونا میان تحمل خری مای رو ریختن میگیره روغن دیکنیه الان شهده اگه تیز بپزه مای رو خیلی صدقه سرطان خوی خومه کم خرد علاوه تحمل هم خیلی کند میمونی وقتی که تیز ماندی بالای تحمل میسوزه میپزه و درونش خون میمونه تحمل ما تیار شد دستکار آب بگیریم تحمل بابگی بیایم مرحمت یا بسم الله الرحمن الرحیم کانش بدون یه عمای ما یه عمه